سلام. اگه از طرح و رنگ کابینت آشپزخونه یا سنگ روی کابینت یا کاشی سرامیک سه داشتیتون خسته شدید و دوست دارید یه رنگ زیبا بهشون بزنید که همه چی نو بشه، حتما در ادامه ویدیو با من همراه باشید. من حامد هستم، مهندس عمران و علاقه‌مند به کارهای فنی ساختمان. همونطور که بهتون قولش داده بودم، قرار از این به بعد هر هفته یک ویدیو در مورد یکی از موضوعات دکوراسیون داخلی منزل و بازسازی ساختمان با همدیگه داشته باشیم. امروز میخوام این آشپزخونه قدیمی رو به این آشپزخونه زیبا و مدرن تبدیل کنم. بریم که تک تک مراحل رو بهتون توضیح بدم. خب همونطور که در فیلم مشاهده میکنید، درهای کابینت این آشپزخونه از MDF معمولی ساخته شدن. دور کار رو با نقشه‌های آلومینیوم کار کردیم. از اونجایی که ما نمیخوایم روی آلومینیوم ها رنگ بخوره، مجبور شدیم همه درها رو باز کنیم و دور تا دور کار رو چسب کاغذی بزنیم. همچنین سنگ روی کابینت که طرح سنگ گرانیت هست و کاشی بین کابینتی که اصلا رنگ قشنگی نداره. در ابتدای کار میخوام متریالی که استفاده کردم رو خدمتتون معرفی کنم. من از دو ماده اصلی در این کار استفاده کردم. اولیش عایق دو جزئی ضد آب و ضد خش هست که دو مدل مات و براق داره که بستگی به سلیقتون میتونید از هر کدوم که دوست دارید استفاده کنید. که من در اینجا از مدل براق استفاده کردم که سطح نهاییمون کاملا براق بشه. ماده بعدی رنگ‌های مخصوص سنگ، سرامیک و کابینت استلا هست که من در اینجا از دو رنگ کرم و توسی استفاده کردم. رنگ کرم برای درب کابینت ها و رنگ توسی برای سنگ و کاشی بین کابینتی. و ماده سوم که مورد نیاز ما هست، اسپری طرح سنگ مرمر است که در این اسپری ها نازل رنگ به صورتی هست که رنگ رو به صورت رگه‌ای میپاشه و در رنگ های نقره‌ای، طلایی، مشکی، رزگل و بقیه رنگ ها موجود هست که من رنگ نقره‌ای رو تهیه و استفاده کردم. خب ابزارهای مورد نیازم یه سری وسایل خیلی ساده و ارزون قیمت هست که میتونید از هر ابزار فروشی به سادگی تهیه کنید. قلتک کوچک که برای رنگ زدن سطح کار، ظرف کوچک رنگ که برای ریختن رنگ داخلش و استفاده از قلتک هست، چسب کاغذی، برس سایز متوسط برای گوشه ها، پلاستیک یک بار مصرف یا فویل آلومینیوم برای ظرف رنگ و همچنین سنباده و چسب سنگ که در صورت داشتن ترک یا شکستگی روی سنگ کابینت و یا زبری سطح کار، ابتدا ما باید با لیسه ترک‌ها رو به این شکل که در تصویر می‌بینید پر کنیم و بعد با سنباده سطح و صاف رو یک دست کنیم که ما چون در اینجا سطح کاملا صاف و سالمی داشتیم، دیگه از سنباده و چسب سنگ استفاده نکردیم. خب بریم که کار رو شروع کنیم. قبل از شروع چسب کاری اول با مواد شوینده سطح کار رو کاملا چربی زدایی و پاک میکنیم و در مرحله اول دور تا دور کار که مرز بین کابینت و دیوار هست رو چسب کاغذی میزنیم. همچنین دور و روی سینک و گاز رو به وسیله چسب کاغذی و پلاستیک یا سفره یک بار مصرف میپوشونیم که در حین نقاشی رنگ روی این سطح ها ریخته نشه، چون پاک کردنش بعد از کار سختی است. در مرحله بعد قبل از باز کردن درب رنگ، ظرف رو خوب به هم میزنیم تا کاملا به هم بخوره و مایع یک نواخت بشه. این رنگی که من در اینجا استفاده کردم احتیاج به هیچ ماده افزودنی، حتی آب هم نداره و کاملا آماده و حاضر است. و یه مزیت بزرگی هم که داره، کاملا بدون بو و بعد از انجام کار هم وسایل نقاشی مثل ظرف و قلتک یا برس به راحتی با آب شستشو و تمیز میشن. یعنی حلالش آبه. خب در مرحله بعد ابتدا با برس گوشه های کار رو رنگ میزنیم و سپس بقیه جاها رو با قلتک با سرعت متوسط روی سطح کار میکشیم تا سطحی صاف و یک نواخت به دست بیاد.
اگه تا اینجا این ویدیو آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیو رو لایک کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا پست‌های بعدی من به شما اعلام بشه. خب همونطور که مشاهده میکنید دست اول رنگ رو زدیم و یک سطح نسبتاً یک دست به دست اومد. دست اول هیچگاه موقع رنگ کامل یک دست نمیشه و حتما باید در 2 دست نقاشی انجام بشه. حالا یه مدت زمان مشخصی حدوداً بین 1 ساعت تا 2 ساعت طول میکشه تا رنگ کاملا خشک بشه و بتونیم دست دوم رنگ رو اجرا کنیم. هیچ موقع قبل از خشک شدن کامل رنگ نقاشی مجدد رو انجام ندید، چون رنگ‌ها به صورت ورقه‌ای بلند میشه و به اصطلاح پوسه میکنه و یک سطح زشت و ناصافی رو به ما میده. مدت زمان خشک شدن رنگ به دمای هوا بستگی داره. معمولا اگه هوا گرم باشه 1 ساعت خشک میشه، ولی اگه هوا سرد باشه باید بیشتر صبر بدید. زمانی که رنگ کاملا خشک بشه اگه گوشه‌ای از کار آهسته دست بکشید میبینید که هیچ چسبندگی وجود نداره و متوجه میشید که رنگ کاملا خشک شده. ولی اگر ذره احساس چسبندگی کردید یعنی که رنگ هنوز خشک نشده و باید صبر بدید تا کاملا خشک بشه. خب توی این مدت زمانی که داریم تا رنگ بین کابینت خشک بشه میریم سراغ درب کابینت ها. همونطور که از قبل گفتم به خاطر وجود حاشیه آلومینیوم دور تا دور درب کابینت ها چسب کاغذی میزنیم و دستگیرهاش رو هم باز کردیم تا از رنگ شدن اونها جلوگیری کنیم. بعد از اینکه رنگ سنگ کابینت تموم شد با آب ظرف رنگ و قلتک و برس رو کاملا میشوریم و خشک میکنیم که بتونیم از رنگ کرم برای درب کابینت ها استفاده کنیم. در این قسمت هم دوباره به همون شکل قلتک رو داخل رنگ میزنیم و با قسمت دندونه‌دار بالای ظرف اضافه رنگ قلتک رو میگیریم و با استفاده از قلتک با سرعت متوسط شروع به رنگ کردن درها میکنیم. و گوشه های کار رو که چون با قلتک ممکنه رنگ کامل نشه با برس رنگ میزنیم و دوباره قلتک میکشیم که سطح کاملا یک دست بشه. خب دست اول تموم شد و همونطور که میبینید یک سطح صاف و یک دست رو برای دست اول به ما میده و 1 ساعت مهلت میدیم تا رنگ کاملا خشک بشه. رنگ سنگ هم کاملا خشک شد و دست دیگه بهش نمیچسبه و شروع میکنیم به دست دوم رو اجرا کردن. خب دست دوم رو هم اجرا کردیم و میبینید که در این مرحله دیگه سطح کاملا یک دست و زیبا شده. در ادامه کار بعد از خشک شدن شروع به اجرای طرح مرمر بر روی سنگ روی کابینت میکنیم که به دلیل اینکه کاشی بین کابینت رو میخوایم ساده باشه با استفاده از چسب و پلاستیک یا سفره یک بار مصرف کامل پوشش میدیم. و نکته مهم این که شما باید دست دوم رنگ کاملا خشک شده باشه و یعنی بعداً هنگام کندن چسب‌های کاشی بین کابینتی رنگ کنده میشه و کار خراب میکنه. خب در این مرحله ما از اسپری طرح مرمر که به رنگ نقره‌ای هست استفاده کردیم. من چون دستگیره کابینت و دور درب‌ها به رنگ نقره‌ای بود از این رنگ استفاده کردم و یعنی شما میتونید از رنگ‌های طلایی یا رزگل هم بسته به سلیقه خودتون استفاده کنید، ولی معمولا با رنگ توسی رنگ نقره‌ای استفاده میشه که ترکیب رنگ زیبایی رو تشکیل میده. همینطور که میبینید اسپری رو به خوبی تکون میدیم و سپس از فاصله حدوداً 30 سانتی متر به صورت خطهای نامنظم و منقطع دستمون رو روی سطح سنگ تکون میدیم تا همه جای سنگ دارای رگه بشه.
در نهایت سطح سنگ کابینت ما کاملا طرح سنگ مرمر میشه و واقعا نما و جلوه زیبایی داره. آخرین و مهمترین مرحله استفاده از عایق دو جزئی هست که دارای یک جزء اصلی و یک جزء هم حلال و اکتیویتور هست که ماده اصلی رو فعال میکنه و از زمانی که اکتیویتور به ماده اصلی اضافه بشه حدوداً نیم ساعت وقت داریم که عایق رو استفاده کنیم و یعنی خشک میشه و خاصیت عایقی و چسبندگی خودش رو از دست میده. پس حتما به اندازه مورد نیاز با هم دیگه مخلوط کنید و خوب به هم بزنید و سپس دقیقاً مثل مرحله نقاشی با غلطک این کار رو انجام بدید. حتما در این مرحله از ورق آلومینیوم یا پلاستیک یکبار مصرف در کف ظرف رنگتون استفاده کنید، چون این مواد بعد از اتمام کار به سختی از ظرف پاک و کنده میشه. برای این کار همون یک مرحله کافی هست و بعد از اتمام کار غلطک و برس رو با تینر به خوبی شستشو میکنیم و خشک میکنیم که بعدا هم بتونیم ازشون استفاده کنیم و بعدش حدود 4 الی 5 روز باید صبر بدیم تا سطح کاملا خشک و عایق بشه. و این هم نتیجه نهایی و اتمام کار. ممنونم از وقت و انرژی که برای دیدن این کلیپ گذاشتید و تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر این آموزش براتون کاربردی و مفید بود ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرات قشنگتون رو برام کامنت کنید.